سلام دوستان عزیز و مهربان. خدا کنه که خوب باشین، جور باشین. نام ما ساحر خان است. ما برای شما دوستان میخوایم اما چیز بیان کنم، اما چیز بگیم. ما این چنل یوتیوب آغاز کردیم به خاطر که ما هر استفاده که گرفتگی هستیم از استادای خود، از کتابای میخواندگی، از کتابای خواندگی، هر استفاده که داریم اما استفاده را امروی شما شیر کنیم. خدا شما را توفیق بده، خدا برای شما را نفع کنه، خدا برای ما نفع کنه، برای ما توفیق بده. همین قسم درسایی که میگه برای ما کامیابی نصیب کنه که ما خودمان از همین ویدیوهایی که میکنیم ما خودمان استفاده بگیریم، ما خودمان فایده بگیریم. دوم شی همین که دوستان مهربان و عزیز، خدا کنه که شما را استفاده بگیرین. هر فایده که ما داریم کوشش میکنیم برای شما دوستان برسانیم. میخوایم امروی شما دوستان عزیز یک قصه شیر کنم. وقتی که من در صنف 10 بودم، من می خطکشی را در دفتر بسیار زیاد دوست داشتم. هم تو شیشتگی بودم، خط کشیده بود که استاد داخل شد. ما اوشم در استاد نشد که استاد داخل شد. سیاستمند استاد بود. در آمد دید کلگی شاگردو هم تو شیشتگی غیر ما فکرم دمو چی خدم دیگه در رسمی خدم رسم کرده شیشتگی. اما تو یک چیز زد مرا صدا کرد. خواه دفتر ماندم، رفتم پیشش. برای ما گفت که یک درس بگو، برای شاگردو یک درس بگو. من گفتم استاد صاحب چی درس بگیم؟ ما چی بگیم؟ ما امروز تیار نیست. اما تو نفهمیدم که چی بگیم. از ترس بسیار زیاد ترسیدم. اما تو استاد بد سعی کرد. گفتم حالا استاد یک فرصت بده، برای ما یک چانس بده. ما سبا انشاءالله یک درس خوبش تیار میکنم، با میم برای شاگردو میگم. خواه گفت برو. سباش آمدم، استاد آمد دیگه صدا کرد. گفت موضوع تا جاهز کرده، موضوع تیار است. ما گفتم بله استاد تیار است موضوع. خواه ما ورقه را کشیدم، خواندم. یک غلطی استاد گفت از اوجه دور داد. خواه دیگه از ورقه خواندم، از کاغذ خواندم. دیگه استاد از اوجه جواب داد که دیگه غلط است. خواه بود یک حدیث آمدم. حدیث گفتم با استاد خنده کرد. با ما گفتم چرا خنده دار چشیده باشه؟ با حدیث قسم غلطه، تو معناش غلط گفتی. حدیث بایدی تو گفتی. بعدی که موضوع خلاص کردم برای شاگردو که گفتم استاد ما اخباری ما یک گپ گفت، امو گپی امو استاد تال را در گوش ما است. برای ما گفت وقتی که یکم موضوع که میگی، یکم گپی که میگی، چی که شاگردو باشه، چی که مردم باشه، هر چی که داری کوشش میکنی برای مردم برسانی، باید از این جد برای از قلبت برای از قلبت که گپ برامد، گپ خارج شد سیده میرد در قلب. لیکن گپ که گفت از ورقه بگی، او را گفت مردم از اینجا گوش میکنه، از اینجا میکشه. کسی گفت نمیفهمه، از او استفاده رو نمیگیره. اگر کار داری که مردم استفاده بگیره از گپای تو این قسم بکن. ما تالی را همون نصیحه همون استاد در گوشم است. به ما خاطر کوشش میکنم که هر چی دارم، هر موضوع است، هر گپ است، خودمون استفاده گرفتگی هستیم. امور امروی شما شیر کنم از یگام ورقه دیدنه. هر چی که دم قلبم است امور برای شما میگم. کوشش میکنم که خدا مرا توفیق بده در قلبتون جای بگیره. دوستان عزیز، اگر که هر فایده گرفتین، هر استفاده گرفتین از درسای ما، از گپای ما، اولش فضل و کرم برای خداوند سبحانه و تعالی است. دویمش برای استادای ماست که در سر ما کوشش کرد، اما کمک کرد ما را دمی جای، دمی مرتبه، دمی مقام رساندگی است. سیومش دوستان عزیز از امو کتاب است که ما خواندگی هستیم. تالی رم که کتابایی که میخوانیم استفاده میگیریم و امروی شما شیر میکنیم از امو کتاب است. اگر که هر فایده دیدین، هر استفاده که گرفتین، یقین بیارین که دوستان که فضل و کرم برای همین سه چیز است که برای شما یاد کردیم، برای شما ذکر کردیم. اگر که دوستان عزیز هر کدوم کمی دیدین، هر کدوم تقصیری دیدین، هر کدوم غلطی که دیدین، و از ما خودمان است. ما کوشش میکنیم که را اصلاح بسازیم. خدا شما را توفیق نصیب. خدا یار و نگهبانتان. خدا حافظ.